خوش اومدید به ژاپن، سرزمین سامورایی‌ها. واکاشیزوما هاکونه اوداوارا. درود به همه دوستان و همراهان. امروز داریم میریم کمی از جاذبه‌های بیرون شهر توکیو رو ببینیم. میریم سمت مونت فوجی که معروف ترین کوه ژاپنه و از قدیم براشون مقدس بوده. نیم ساعت با قطار سریع و سیر میریم شهر اوداوارا و اونجا در مورد سرگذشت سامورایی‌ها یاد میگیریم. بعدش یک ساعت با اتوبوس میریم سمت دریاچه آشی توی شهر هاکونه که یکی از بهترین چشم‌اندازها رو داره به مونت فوجی. با ما همراه باشید. آخ پیتن تهران تا توکیو. کشتی ما رو یه جورایی لات بمیری سامورایی بابا ستو. شاید تو ذهن خیلی هاتون سامورایی‌ها فقط جنگجوهای شمشیر به دست ژاپن باشن، ولی در واقع بله حتی مجله‌های سکسی هم داره 7-11. بچه ساکی آلوسیا گرفتن. خواستم یکم در مورد تجربهمون از گرفتن این قطارها و اینکه چرا انقدر برای ما دردسر زیادی ایجاد کرد صحبت کنیم. بعدیم سریع صبحونه سرپایی گرفتیم اینجا، بریم بدویم بریم سوار قطار شیم. سلام چطورین؟ خوبین؟ قربونتون. سلام. خاله اینا کجان؟ خاله میترا اینا رو هم پیدا کردیم. بالاخره با کلی دردسر تونستیم این قطاری که میره سمت هاکونه رو سوار شیم، ولی واقعا پدرمون در اومد. یعنی یکی از سخت‌ترین و عجیب‌ترین سیستم‌های حمل و نقلی که من تو زندگیم دیدم تو بین تمام این کشورهایی که بهشون سفر کردیم همین توکیو بوده و در حدی که اصلا باورم نمیشه که توی ژاپنیم الان. اصلا آدم از ژاپن انتظار نداره که انقدر سیستم حمل و نقلش سخت و عجیب باشه. فعلا بریم ماجرای اصلی امروز رو ببینیم. نمیخوام سرتون الان درد بیارم با این توضیحات، ولی دوست داشتم که تجربه‌مون رو با شما به اشتراک بذاریم. شاید برای اونایی که میخوان بیان ژاپن به درد بخوره. کلا بگم که چرا انقدر تجربه ما سخت بود و شاید شما بتونین یه سری کارا بکنین که تجربه ما رو نداشته باشین، یه ذره راحت‌تر بشین. هرچند که بازم به نظرم خیلی سیستم پیچیده و عجیبیه. حالا آخر ولاگ دوباره برمیگردم و این تجربه رو باتون به اشتراک میذارم. الان رسیدیم به ایستگاه اوداوارا که نزدیک شهر هاکونه است که داریم میریم. فعلا اینجا میریم یه قصر رو ببینیم، بعد ادامه میدیم به سمت هاکونه. یه چیزی که خیلی برامون جذابه تو ژاپن این وندینگ ماشیناشونه. نگاه کنید این سکشن که عکس آیس گذاشته، یخ گذاشته پشتش، سکشنیه که نوشیدنی یخه. این سکشن نوشیدنیای داغه که به این شکل گذاشتهش، قرمز و آبی. و منم یه دونه قهوه داغ ازشون گرفتم، خیلی هم خوبه، قشنگ داغ و عالی. خب دوستای عزیزمون مژگان جون و آقا سعیدم از دوستای خاله‌مینا که الان دوستای خودمون هستن اومدن و دیگه توی این قسمت ماجرا همه با هم قراره همسفر بشیم و بگردیم. خیلی خوشحالیم باهاتون همسفریم. مرسی. این آقای مال همین محل اوداواراست که همجوری اتفاقی تو را با همون هم مسیر شد. داشت توضیح میداد که این شهر توریستی نیست اصلا، فقط چون ایستگاهش تو مسیر هاکونه هست توریستا مجبورن اینجا توقف کنن، ولی اکثرا همینجوری همون مسیر رو سوار قطار بعدی میشن و مستقیم میرن هاکونه. حالا خوشحال بود که ما اینجا پیاده شدیم و این شهر رو هم داریم میبینیم و گفتش که از بالای اون قصر منظره خیلی قشنگی داره که الان داریم میریم. والا هم حسابی داره باش گپ میزنه. واقعا خیلی قشنگه اینجا. بعد تو حالا هوای نم بارون حتی لذت بخش‌تر هم میشه. یعنی امروز چون بارونی بود ما یه ذره نگران بودیم، داشتیم میمدیم این طرف گفتیم حالا مناظر رو نمیبینیم، ابریه، نمیدونم سردمون میشه، خیس میشیم و اینا. حیف که بارونیه، ولی من خیلی خوشحالم چون حس و حالش رو خیلی زیباتر کرده.
این قصر اوداوارا در واقع خیلی قصر قدیمی بوده که حالا خیلی بازسازی شده. اینجا تاریخش رو نوشته و شکل‌های مختلفی که تو دوران مختلف ازش رسم شده و در دسترس رو اینجا گذاشته. مثلا الان اینجا این نقاشی که پیدا کردن مال سال 1614 یه نفر این قصر رو کشیده، مال ورژنی که مثلا تو قرن 16 هم ساخته شده بوده که بعداً تخریب شده. بعداً دوباره ساختنش این دوباره یه نقاشی دیگه است. اینجا نوشته که توی زلزله 1703 تخریب شده و سال 1706 دوباره ساخته شده. این دوباره ورژنیه که بعد از بازسازی ازش کشیده شده که بعداً دوباره سال 1870 تخریب شده. بعداً روش یه دونه شراین ساختن. دوباره سال 1960 قصر رو ساختن. سال 2016 بالاخره تونستن یه سیستمی بچینن که ضد زلزله باشه و دیگه خراب نشه با زلزله‌های متعدد ژاپن. خلاصه اینم الان بیرونشه که فودتراک و کافه و اینجور چیزا داره. این قصره در کنار این شکوفه‌های بهاری خیلی منظره قشنگیه. حسابی باید از این منظره شکوفه‌های بهاری لذت ببریم، چون دقیقاً به خاطر همین شکوفه‌های گیلاس بوده که ما توی این فصل و توی سرما پا شدیم اومدیم ژاپن و کره. حالا داریم وارد موزه سامورایی میشیم. گفتم همینجا براتون یه خلاصه از سرگذشت سامورایی‌ها و اینکه چرا توی این قصر، توی این فضا انقدر رو سامورایی‌ها تاکید شده توضیح بدم. شاید تو ذهن خیلیاتون سامورایی‌ها فقط جنگجوهای شمشیر به دست ژاپن باشن، ولی در واقع اونا یه قشر اشرافی بودن که نزدیک به 7 قرن نیروی اصلی کنترل کشور ژاپن رو در دست داشتن. ظهور سامورایی‌ها به قرن 12 میلادی برمیگرده، دوره‌ای که به قدرتگیری خاندان‌های نظامی منجر شد و اولین حکومت نظامی یا شوگون سالاری در شهر کاماکورا شکل گرفت. کاماکورا اسم همون شهریه که تو قرن 12 مرکز فرماندهی ژاپن شد و همین اسم گذاشته شد روی این دوره جدیدی که تو تاریخ ژاپن شکل گرفت. توی نظام شوگون سالاری، شوگون یعنی فرمانده کل ارتش قدرت واقعی کشور رو در دست داشت، در حالی که امپراتور نقش نمادین و تشریفاتی داشت. ساختار سیاسی اون دوران بر اساس سیستم فئودالی بنا شده بود، یعنی کشور به مناطق مختلف تقسیم میشد که توسط دایمیوها یا همون اربابای محلی اداره میشد و هر دایمیو ارتشی از سامورایی‌های وفادار خودشو داشت. این سامورایی‌ها در ازای وفاداری، خدمات نظامی و حفاظت از اربابشون زمین، موقعیت اجتماعی و امتیاز می‌گرفتن. سامورایی‌ها فقط مبارز نبودن. اونا آموزش دیده تو هنرهای رزمی، فلسفه، خوشنویسی، شعر و آداب معاشرت بودن. یه سامورایی ایدئال هم جنگجوی ماهر بود و هم فردی فرهیخته. در این میان قصرهایی مثل همین قصر اوداوارا که الان داریم ازش بازدید می‌کنیم نقش مهمی تو تاریخ ژاپن داشتن. این قصرها فقط دژهای نظامی نبودن، بلکه خاندان‌های بالارتبه سامورایی هم توش زندگی می‌کردن. مثلا تو همین اوداوارا خاندان هوجو زندگی می‌کرده. جلسات نظامی می‌گرفتن، قوانین وضع می‌کردن و مالیات جمع می‌کردن. معماریشون طوری طراحی شده بوده که هم از لحاظ دفاعی مستحکم باشن، هم شکوه و قدرت ارباب رو به نمایش بذارن. معروف‌ترین و بزرگترین این قصرها قصر اوساکا است که به زودی توی ولاگ اوساکا می‌بینید. دلیلش هم اینه که اونجا برای مدتی کوتاه تو قرن 16 جایگزین ساختار فئودالی معمول شد و به مرکز فرماندهی کل کشور تبدیل شد. تلاشی برای یکپارچه‌سازی ژاپن که البته فقط 15 سال دوام آورد و بعدش دوباره به ساختار سابق برگشت. با اصلاحات میجی تو قرن 19 همه چیز تغییر کرد. سیستم فئودالی منحل شد، شوگون سالاری از بین رفت و امپراتور دوباره قدرت سیاسی رو در دست گرفت. سامورایی‌ها امتیازاتشون از جمله حق داشتن شمشیر و دریافت زمین رو از دست دادن و عملاً منحل شدن. اما اونا هیچ وقت از ذهن مردم ژاپن پاک نشدن. میراث سامورایی‌ها هنوز در فرهنگ ژاپن زنده است. از ادبیات و هنرهای رزمی گرفته تا احترام به نظم، افتخار و وفاداری. یکی از بازتاب‌های مدرن افول سامورایی‌ها فیلم معروف آخرین سامورایی با بازی تام کروز بود که داستانش الهام گرفته از شورش سامورایی‌ها تو سال 1877. آخرین مقاومت واقعی سامورایی‌ها در برابر دولت مرکزی جدید. اون شورش پایان رسمی دولت سامورایی‌ها رو رقم زد، ولی نشون داد که روح اونا هنوز زنده است، هم در دل مردم ژاپن، هم تو حافظه جهانی.
قسمت‌های زره سامورایی کلی اسمای مختلف داره، از بالا تا پایین تمام این اسما رو نوشته. کابوتو، فوکیکائشی، شیکورو، شینوپینو، تمام اینا اجزای زره ساموراییه. شما اجزای زره سامورایی یاد گرفتین؟ بله. آره ولی یه نیزه به زرد میرفت توش فرو. این همه جزئی این همه اجزا داشت، آخر با یه نیزه از بین میره. شمشیر سامورایی. بعداً ازتون امتحان میگیرم. من خود سامورایی هم اسمش یادم نمیاد. حالا بله. توی ایدو پیریود زمان گذشته این قصر به این شکل بوده دور و برش. اینجا ارتفاع 10 تا قصر سامورایی اصلی ژاپن رو با هم مقایسه کرده که بهشون هم میگن برج قصری به خاطر این حالت برجی که داره. این هم قصر اوداوارا هفتمیه که الان توشیم. بلندترینش هم همینطور که قبلا گفتم برج اوساکاه که بعداً تو ولاگ اوساکا میبینیم. این هم از یه منظره از بالای این برج قصری اینجوری درونی ببینیمش. بچه ویدیوی درونه ها نگاه. اینا لردای قصر اوداوارا هستن تو زمانهای مختلف. بعد اینجا تایملاینش رو کشیده، تاریخ ساختنش نگاه اولین بار سال 1417 بوده و اینجا دیگه دفعاتی که دوباره ساخته شده و آدمای جدید، لردای جدیدی که اومدن همین جوری تا 1871. حالا بیرون هم به رسم شکل اون نقاشی‌های دوران مختلف قصرها رو دیدیم یکم پیشتر. یکی از اعضای بدن لرد اینجا بوده که خیلی هم درشت بوده. دوستان توجه شما رو میخوام جلب کنم به کلاهای این عزیزان که دقیقاً از همین مدل اون نفر اول اون بالا اینا بیسبال کپاشون رو میگرفتن اینجوری میکردن. آره دقیقاً قدیما با همین کلاه اینا رو درست میکرد. حالا اینجا توی این نقاشی جنگ 1590 اوداوارا رو میبینیم که بیرون توضیح دادم که اولین بار سال 1590 این قصر تخریب شده. این داستان همون جنگیه که منجر به این اتفاق شده. این سنگایی که اینجا می‌بینین مال سری دومه که قصر ساخته شده بوده بعد از تخریب اولش. یه تحلیلی هم روش نوشته، نگاه تحلیل علمی نوشته که چجوری از این سنگا نتیجه گیری کردن که قصر چه شکلی بوده، یا حداقل یه سری اطلاعات تونستن ازش در بیارن. واکاشیزوما هاکونه اوداوارا. جمله تو سعی بود که یکی بیاد ایران بره پشت یک همچین چیزی بعد مثلا 3 تا لغت بیشتر بلد نباشه. قرمه سبزی، لوبیا پلو، احمد. این هم از لوازم قدیمی قصر که اینجا پیدا کردن. مطمئنم از حوصلتون خارجه که بخوام زیادی به اینا بپردازم، واسه همین در همین حد اکتفا میکنیم. چقدر نابغه بودن که از روی این 2 تا تیکه‌ای که پیدا کردن یک کوزه با این ابعاد رو بازسازی کردن. حالا این در ابعاد یک کوزه است. اون قصرهایی که تو کره رفتیم اگه ولاگای کره رو دیده باشین قشنگ در همین حد بود. 4 تا دونه چوب مثلا پیدا کرده بودن از زیر زمین، بر اساس اون 4 تا تیکه چوب که تو زمین پیدا کرده بودن و قصه هایی که از قدیم دهن به دهن شده بوده اومدن کل ساختار قدیمی قصر رو تصور کردن و بازسازی کردن و میگن که این به احتمال خیلی زیاد دقیقاً همون شکلیه که در گذشته بوده. بالاخره رسیدیم به بالکن بالای قصر. خیلی منظرش قشنگه از اینجا.
قشنگ از اینجا داریم یه شهر کوچولوتر و معمولی‌تر ژاپن رو می‌بینیم از بالا که بدونیم شهر کوچیک‌ترشون به چه شکله، همراه با یه همچین حال و هوای بارونی و شکوفه‌های بهاری فوق‌العاده زیباست. به به، منظره دریا رو هم داره اینجا. مشخصه که خوب انتخاب کردن قصر رو کجا بسازن. این قسمت هم شمشیرهای سامورایی گذاشتن، زره سامورایی. قشنگ چی پیدا کردیم این وسط؟ دقیقا کنار قصر یه دونه چادر زدن، توش کرسی گذاشتن. اون سیما رو می‌بینی اون وسط؟ برای اینه که توشو داغ کنن. آه چه بامزه. این چقدر جالب. به به، مبارک باشه سامورایی آقا خانم سامورایی شدین. اگه ژاپنی بودی اسمت میشد جون جون جون. کشتی ما رو سامورایی. اوه اوه چه کردن سامورایی ها. یه شمشیربازی با هم بکنین. این فیلم حاوی صحنه‌های دلخراشی است که ممکن است برای همه مناسب نباشد. من الان تو ماشین زمان نشستم، این خانومه داره منو منتقل میکنه به 500-600 سال پیش، زمان سامورایی ها. از اون زمان ولکرو هم داشتن. آره از این تکنولوژی چسبی هم داشتم. ببین چقدر خفن بوده. یکی تو جنگ اینو بکشه کل این در میاد. یه چرخ بزن خانم سامورایی. شوهرت کو سامورایی. خب اینم از ناکاسوکی کاراماچی. به به به. آخ پیتن از تهران تا توکیو. من فقط تو رو دوست دارم عزیزم توکیو. اگه ژاپنی بودی اسمت میشد جون جون جون. کشتی ما رو یه جورایی لات بمیری سامورایی بابا ستون. بالاخره تیم ساموراییامون کامل شد، هممون دیگه الان آماده ایم برای نبرد سامورایی. به به به، ببینید اینم از سامورایی والا. من سامورایی تعیین میکنم، من تو دهن این نام میزنم، این سامورایی میزنم. ممکن دهن. Round 2. Fight. باید چی کنین هوا قابلته. اون زمان آتیش نشانی هاشون این شکلی بوده سامورایی ها. ببینید چه چیز خفنی اینجا ساختن. کامراتو میذاری اینجا رو به این صحنه و عکس میگیره. اوه کلا پرتاب نینجایی داره اینجا. اوه What's the name? What is this? دانگون. اسمش دانگونه. اینا والنت سویت هستن، یه شیرینی کره‌ای. چیه با بادوم درست میشه؟ نه این فرق داره، ما بادوم نزدیم، این فرق داره. شیرینی برنجیه.
خب حالا یه غذای ژاپنی گرفتیم، حالت کراب کیکه. به صورت کره‌ای می‌خوریم. این از هموناست که تو تایلند و ویتنام و لاوس هم خوردیم. غذای آسیاییه. ژاپن تمام رستورانا، کافی شاپا، مغازه ها وقتی یه چیز خوردنی میفروشن اینجوری یه دیسپلی هم بیرونش هستش. حتی شیرینی هاشونو به صورت ماکت درست کردن که تو هم سایزش بیاد دستت هم بدونی که دقیقاً توش چیه، به چه شکلیه. خیلی ایده قشنگیه. ما الان توی اتوبوسیم، بقیه مسیر رو باید به اتوبوس میرفتیم که برسیم به هاکونه و منظره هاش خیلی قشنگه. انگار توی جاده شمال داریم میریم. با قطار فقط میتونستیم تا همون خودآورا بریم و بقیه‌اش رو باید به اتوبوس بریم. کلاً هم اینجا خیلی جاذبه‌های زیادی داره هاکونه، از موزه شیشه‌ای گرفته تا موزه سرباز و آبشارهای مختلف و کروز توی دریاچه و خیلی جاذبه‌های زیادی داره. تلکابین داره. حالا بریم ببینیم به چند تاش میرسیم. ما خیلی داریم دیر میریم به خاطر همون توقفی که داشتیم تو خودآورا، ولی الان بالاخره داریم میریم سمت هاکونه. موزه فضای باز هاکونه یکی از معروف‌ترین موزه‌های هنری ژاپنه که تو دل طبیعت کوهستانی هاکونه قرار گرفته. این موزه ترکیبی از هنر مدرن و چشمانداز طبیعی و مجسمه‌های بزرگی از هنرمندان ژاپنی و بین‌المللی تو فضای باز چیده شده. همچنین یه سالن اختصاصی برای آثار پابلو پیکاسو هم داره. قدم زدن تو این موزه بیشتر شبیه گشت و گذار توی یه گالری هنری وسط جنگله. نزدیک همین موزه فضای باز یه جاذبه دیگه هست که بهش میگن جنگل شیشه‌ای هاکونه. اینجا یه باغی که علاوه بر باغچه‌ها و گیاهای طبیعی، گل و گیاه مصنوعی شیشه‌ای هم داره که یه سبک هنری خیلی خاص و زیباست که در اصل از ونیس ایتالیا شروع شده توسط یه هنرمند آمریکایی به اسم چیهولی. نمونه این باغ شیشه‌ای رو توی موزه چیهولی سیاتل هم دیده بودیم که توی ولاگ سیاتلمون هست. این جنگل شیشه‌ای هم از همون سبک الهام گرفته و برای ادای احترام به چیهولی یه سری از آثارش رو توی موزه داخل جنگل هم گذاشتن. ببین تو چه فضای مه‌آلودی داریم، همینجوری همچنان میریم بالا. کل اتوبوس کم کم دیگه پیاده شدن، تموم شدن، فقط ما موندیم تا آخر. بالاخره رسیدیم به دریاچه زیبای آشی که چشمانداز داره به ماونت فوجی، کوه فوق‌العاده معروف ژاپن. و الان میخوام شما رو با این منظره روبرو کنم. بفرمایید. به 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 به، ماونت فوجی و دریاچه زیبای آشی.
چقدر قشنگه اینجا، چقدر واقعا. یعنی مثلا شخصا اینجا باشین اصلا آبیه. آره تو ویدیو بعد میفته متاسفانه. آره اصلا اگه الان میدیدین این دوربینمون یکم خورد زمین مشکل پیدا کرد تار شد، وگرنه الان ما داریم کوه فوجی رو میبینیم از اینجا. حالا بریم فعلا یه غذایی بخوریم اینجا. بشوره ببره. اومدیم که با این منظره غذا بخوریم. به به. تازه این اتوبوس هم نفری $10 شارژمون کرد. راهش قشنگ بود. داره من اصلا دلم میخواد ساعت‌ها اینجا بشینم ماونت فوجی رو نگاه کنم. اگه ساعت‌ها بشینی احتمالاً ماونت فوجی میاد. آره ولی تا صبح بشینی ممکنه بیاد، الان تاریک میشه. من فکر یه هفته بعد بشینیم. متاسفانه برنامه سفر ما طوریه که این تنها فرصتمون بود برای دیدن ماونت فوجی. حالا اشکال نداره، ادیتور هنرمندمون براتون چند تا صحنه از ماونت فوجی میذاره، هم از همین دریاچه هم مناظر دیگه از ماونت فوجی که با هم دیگه تو همین ویدیو ببینیم و دورا دور لذت ببریم. این منظره‌ای هست که تو هوای صاف میتونستیم ببینیم. البته این ویدیو مربوط به فصل پاییزه. اینم یه شات از فصل بهارش با شکوفه‌های بهاری. توی هوای مناسب اینجا میتونی از این کشتی‌های سبک کشتی دزدای دریایی سوار شی که مناظر فوق‌العاده زیبای دریاچه و کوه رو از وسط آب ببینی و همین کشتی میرسونتت به ایستگاه تلکابین توگندایکو که با تلکابین بری بالای کوه هاکونه. از اونجا میتونی مناظر آتشفشانی فوق‌العاده زیبای هاکونه رو ببینی و همچنین زاویه دید بهتری داشته باشی به مونت فوجی. در مورد مونت فوجی هم باید بگم که یه آتشفشان خاموشه که با ارتفاع 3776 متر بلندترین و معروفترین کوه ژاپنه و یکی از نمادهای فرهنگی و ملی این کشور به حساب میاد. مونت فوجی قرنها تو آیین شینتو و بودیسم ژاپن جایگاه مقدسی داشته و الهام بخش آثار هنری زیادی بوده. حتی به عنوان یکی از پس‌زمینه‌های ویندوز هم استفاده شده. تو سال 2013 به عنوان میراث فرهنگی جهانی در یونسکو ثبت شد. عاشقای کوهنوردی میان این قله رو فتح میکنن و حدود 5 ساعت تا 10 ساعت طول میکشه و میگن که به نسبت کوههای معروف دیگه در سرتاسر دنیا کوهنوردی به نسبت آسون تری به حساب میاد. ساکی آلوسیا بچه ساکی آلوسیا گرفتن. سلامتی. چطوره؟ مزه شربت خوشمزه. جدی؟ شرابه ساکی. من به نظرم مزه شربت سینه میداد. دقیقاً گفتم یه ذره مزه دوام میده ولی ترش و مزه حالو میده. حالا گفتیم تا غذا حاضر میشه بیایم یکم با این مناظر زیبای ماونت فوجی یه قدمی بزنیم منو والا. ببین حالا درسته ماونت فوجی رو ندیدیم ولی انصافا این طبیعت و این هوای مهی خودش لذت فیزیکیش، حالا لذت بصریش کمتره ولی لذت فیزیکیش واقعا بیشتره. این هوای تازه‌ای که آدم تنفس میکنه پر تراوت، تنفس کردن تو این هوای زیبا، تو این هوای مه‌آلود خیلی نشاط آوره. حالا در کل اینو من تو کره گفتم، اینجا هم میگم باز دوباره کلا این فصل شکوفه‌های بهاری که پرطرفدارترین زمان هست برای اومدن به کره و ژاپن، آدم قشنگ داره یه قماری میکنه که هوا چجوری باشه، قابل تحمل باشه یا نه، شکوفه اصلا اومده باشه یا نه، چون شکوفه ها یه مدت کوتاه میاد و میره و تو از کلی وقت قبل سفرتو برنامه‌ریزی میکنی و ممکنه شانس تو اون زمان حتی شکوفه هم نباشه، ممکنه خیلی سرد باشه، بارونی باشه و مناظرم به اون زیبایی نباشه. نظر شخصی من بعد این تجربه اینه که آدم بذاره همون وسطای بهار، اوایل نیمه دوم بهار بیاد که قشنگ سرسبز باشه ولی هنوز هوا خوب باشه، روزا طولانی باشه، خیلی فکر بهتریه. من دیگه الان بخوام به کسی پیشنهاد بکنم کی بره، نظر شخصی اینه که کلا شکوفه مکوفه رو بیخیال شو، پاشو تو هوای خیلی خوب برو کره و ژاپن. چری بلاسمش خیلی قشنگه ولی من دفعه آخر که اومدم آخر تابستون بود، هوا خیلی گرم نبود ولی خیلی سبز بود، خیلی قشنگتر بود. هوا هم خیلی گرم نبود، گرم بود اگه مثلا
یه چیزی با خودت حمل می‌کردی یا میدویدی از پله میرفتی بالا، ولی هواش هم خوب بود اتفاقا. ولی دیگه آسمونش اینجوری همش خاکستری نیست، بارون بیاد. بالاخره الان دیگه اینجاییم، حسابی از زمانمون استفاده می‌کنیم، لذت می‌بریم. قیمت ها وای، یعنی مثلا این هتلی که ما الان کیوتو که داریم میریم یه هتل گرفتیم شبی $200. همون هتل رو الان سرچ کنی مثلا توی می ببینی قیمتش چنده، شبی مثلا $50-60 بهت قیمت میده. من میگم خب چه کاری می آدم بیاد. این نصف میشه قیمت‌ها، کمتر از نصف. اینی که این هتل خاص مثلا 1/3 1/4 میشه. چون الان پرطرفدارترین زمان شکوفه‌های بهار. من هم قیمتی که اون موقع دادم شاید بیشتر دارم میدم، ولی اتاق من واقعا به اندازه انباریه. چاله موشه اتاق بالا، چاله دستشوییش 1.5 در 1.5 کلا. شاید کمتر. 1.5 فوت تو داری میگی. 1.5 متر در 1.5 متر. یعنی اصلا شیر آبش با شیر حمومش یکیه، فقط از سرش از این طرفش لوله چیز میاد که اینجا درست یه حموم 1 در 1 داره و از این طرف هم دستتو میشوری. کلا یه دونه شیر آب داره تو همون واسه جفتش. توالت هم اینجوری کجه، از دیوار از کنج یه ذره کج اومده. درم باز نمیشه وقتی نشست دیگه، نباید باز شه. آها چمدونام هم نمیتونم باز کنم تو اتاقم، یا چمدون رو باز میکنی یا در رو باز میکنی که بری بیرون یا در توالت. ولی این سه تا رو با هم دیگه نمیتونی انجام بدی، اصلا دو تاشم با هم نمیتونی، یک تاشم. اینم از غذاهای امشب ما با منظره زیبای دریاچه آشی و ماونت فوجی. والا جلوی دید منو گرفتی ها. چه قشنگ منو نگاه کنه به جای من. منتظر اتوبوسمونیم که برگردیم ایستگاه اودیوارا یا اوداوارا هرچی بود و اینجا اومدیم لاته داغ بگیریم از دستگاه وندینگ ماشین. کافه لاته این کافه لاته هستش، اینم هست. اینم هست. کافه اولیت هم این هست. باریستاس کافه اولیت. چه فرقی داره؟ این گرون‌تره فقط. این کافه لاتهش خیلی جذابه. من اینو میخوام. 20% کافه لاته. حالا همونطور که قول داده بودم خواستم یکم در مورد تجربهمون از گرفتن این قطارها و اینکه چرا انقدر برای ما دردسر زیادی ایجاد کرد صحبت کنیم. دلیل اولش که انقدر برای ما دردسر شد، یه همچین کارتی رو باید در اسرع وقت بگیری وقتی میرسی ژاپن. اینا آیسی کارت یا سویکاست. تا رسیدی فرودگاه باید بگیری، مگر اینکه آیفون داشته باشی میتونی رو خود آیفون اپشو نصب کنی کار میکنه. اگه اندروید داشته باشی فقط اندرویدایی که تو خود ژاپن تولید شدن، اون چیپ الکترونیکیش تو این سیستم تایید شده که بتونن ازش استفاده کنن برای پرداخت با اپ سویکا. باید حتما تا رسیدین فرودگاه این کارت بگیرین و اولا باید برین ATM نقد بگیرین، یا حالا مثلا اگه دبیت کارت ندارین مثلا میخواین پول تبدیل کنین میتونین پول اول تو فرودگاه تبدیل کنین، حتما از این همونجا بگیرین. ما به خاطر اینکه این کارو نکردیم، وقتی که سوار قطار شدیم رسیدیم به ایستگاه مرکزی و می‌خواستیم خط عوض کنیم که اون روز اول اتفاق افتاد، هیچ راهی برای گرفتن این نداشتم. حالا تو ولاگ قبلی هم گفتیم. کلی رفتم رسیدم به اون مرکزی که این کارتو میفروخت، یه صف مارپیچی دراز داشت بتونم اینو بخرم و آخرش هم فقط نقد میگیره، یعنی اصلا نمیتونی با کردیت کارت بری این کارتو بخری. حالا شاید تو بعضی از مراکز بشه، اون جاهایی که من رفتم اصلا نمیشد. این دستگاه‌هایی که بلیط‌ها رو میفروشه تعداد خیلی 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 کمش هست که بالاش هم نوشته که سویکا کارت داره. از اون دستگاه‌ها هم میشه خرید، اونها هم فقط نقد میگیرن و از اون طرف میخوای بری ATM نقد بگیری، خیلی از ATM ها هستن که فقط با این کارتا یا با کارتای شبیهش میتونی نقد بگیری از ATM. یعنی باید برای خریدن این نقد میخوای، برای نقد از این کارتا میخوای. یه لوپ تمام نشدنیه. اگر که بیفتی توی این داستان ممکنه که مثلا 1 ساعت همینجوری وقتت بره بدوی از این ور به اون ور، از اون ور به این ور، که یه جوری این کارتو جور کنی و بتونی بری سوار قطار بشی. تفاوت خیلی بزرگی با بقیه کشور پیشرفته‌ای که ما رفتیم داره اینه که تو کشور پیشرفته دیگه اصلا سیستم متروش سعی کردن آسون‌ترین حالت ممکن طراحی کنن که تو بری نه بلیت بخوای بخری نه هیچی، کردیت کارتتو بزنی وارد شی بری. ولی توی ژاپن اینجوری نیست. من همچین انتظاری از ژاپن داشتم، اینجا اصلا اینجوری نیست. چندین مرحله باید بلیت بگیری، یه دور باید این کارتو بزنی وارد شی، بعد یه سری قطارها رو سوار شدی، وارد که شدی تازه باید بری یه بلیت دیگه بخری، مخصوصا قطارهای سریع و سیر. در واقع یه بلیت اضافه می‌خری که سوار اون قطارهای گلوله‌ایش بشی. اونو تازه وارد که میشی باید بری اونجا دنبالش بگردی، دفتر فروششو بگردی بپرسیم ببینیم بلیتشو کجا میفروشه. تمام اینا دردسر اضافه میکنه که باز چیزاییه که برام خیلی عجیب بود در مورد ژاپن. انتظارشو نداشتم توی ژاپن، ولی میدونم کسی که اینجا زندگی میکنه و چندین بار این کارا رو
کرده دیگه براش مسیر ساده ایه و واقعا هم شبکه قطاراش خیلی خوب و بهینه است، فقط استفاده ازش برای کسایی که تازه میان اصلا ساده طراحی نشده. تا بیای راهتو پیدا کنی خیلی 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 وقت تلف میشه، به خصوص اگر به محض اینکه میرسی فرودگاه نری از این کارت‌های سویکا بگیری. بعد البته یه اتفاق دیگه هم که امروز افتاد که این دیگه واقعا قابل توجیه نیست، این بود که یهو امروز اومده بودن کلی از این مسیرهای قطار رو جابجا کرده بودن ولی تابلوهاشو درست نکرده بودن. واسه همین ما تک تکمون صبح موقعی که می‌خواستیم بریم اون استیشن مرکزی، اون ایستگاه مرکزی توکیو، یه دور اشتباه رفتیم و برگشتیم. هم برای ما این اتفاق افتاد، هم برای عمو سروشینا، هم برای والا. تک تکمون با اون که از جاهای مختلف رفتیم به اون سمت، هممون قراقاتی رفتیم به خاطر اینکه یهو امروز تصمیم گرفتن یه سری تغییرهای اساسی توی شبکه‌شون بدن بدون اینکه هنوز تابلوها رو عوض کرده باشن توی مترو و این خیلی برام عجیب بود. مثلا ما رفتیم دیدیم که توکیو استیشن رو زده، مثلا از این طرف سوار میشه، یعنی در واقع ریل جوری یه قطاری اینوری میاد یکی اونوری میاد، قشنگ تابلویی که ما سوار شدیم نوشته بود توکیو استیشن، اون طرف هم چک کرده بودیم خلاف جهت رو نوشته بود، در صورتی که ما وقتی سوار شدیم دقیقاً رفت خلاف جهتی که تابلوی جلوی قطار زده بود و خیلی تعجب کردیم. بعداً فهمیدیم که کلاً تغییرات اساسی داده بودن همین امروز، اونم خودش یه مقدار خیلی زیادی وقتمون رو تلف کرد و خیلی برامون عجیب بود. خلاصه تمام این چیزا امروز با هم دیگه اتفاق افتاد و صبح حسابی کلافه شدیم. کسی که اینجا باشه احتمالاً این چیزا خیلی سریعتر دستش میاد و خیلی خوب میتونه از این شبکه استفاده بهینه ببره. ما یه ذره اذیت شدیم. خلاصه بریم ببینیم در ادامه خوب میتونیم از این شبکه قطار و این کارتامون استفاده کنیم یا نه. در ادامه تجربیاتمون رو بیشتر به اشتراک میذاریم. ما الان اومدیم سوار این قطار گوله‌ای بشیم که برگردیم سمت توکیو و باز دوباره یه نیم ساعتی معطل شدیم تا بفهمیم چجوری بلیت این قطار رو بگیریم. ببین شاید از لحاظ مسیرها و مثلا در دسترس بودن مسیرها خیلی هم طراحیش خوب باشه، یعنی اونی که شبکه رو طراحی کرده رو من نمیخوام زیر سوال ببرم، اونایی که سیستم استفاده ازش رو طراحی کردن به نظرم فوق العاده آدمای عجیبی بودن. حالا نخوام از لفظ زشت استفاده کنم، حداقل بگم فوق العاده آدمای عجیبی بودن و نمیشه درکشون کرد. ببین ما الان این کارتو که گفتم گرفتیم که بتونیم باهاش وارد مترو شیم و استفاده کنیم، روش هم پول ریختیم. منتها وقتی میخوای بری بلیت این قطارا رو بخری، اولا که گفتم 2 تا بلیت باید بخری، یکی برای خود مسیر یعنی پول اینجا اوداوارا تا توکیو رو میدی، یه بلیت دیگه استفاده از قطار سریع و سیره. وقتی میخوای بری بلیت ها رو بخری این کارتو باید بزنی که ثابت کنی که این کارتو داری، ولی با خود این کارت نمیتونی پرداختش بکنی، با اون که روش پول داری به اندازه کافیه، ولی دستگاه اجازه نمیده که با این پول این بلیط‌ها رو بخری، باید نقد بدی. نقد باید وارد کنی، کردیت کارت هم نه، نقد باید داشته باشی وارد کنی که این بلیط‌ها رو بخری. خب تا اینجا که عجیب بود چرا ما باید این کارت رو بخریم و نتونیم با اون که این همه سیستم طراحی شده برای این کارت نمیتونی بری این آدم این کارت رو بزنی شارژت کنه وارد شی، باید بری نقد بدی 2 تا بلیت جداگونه بخری. حالا این به کنار، گفتم اینا رو اونایی که آیفون دارن میتونن رو گوشیشون داشته باشن، درست؟ وقتی که رو آیفون اینو بخری داشته باشی نمیتونی از دستگاه بری این بلیط‌ها رو بخری، چون که این دستگاهش آیفون رو نمیتونه اسکن کنه، دستگاهش فقط کارت رو میتونه اسکن کنه. و به طرف میگم که خب تو که میدونی، رفتیم اونجا با مسئولش صحبت کردیم، یه پلیسه بود نیم ساعت داشت همینجوری تو گوگل ترنسلیت میزد که یه راهی برای ما پیدا کنه. گفتم خب تو که الان اینو دیدی میدونی این کارتشو داره، منم که دارم بلیط‌ها رو خریدم، حالا یه کار کمکی کن که ما این 2 تا بلیط رو بخریم برای نیکا که اینش رو گوشیه. گفت نه اصلا راه نداره. گفتم نمیشه من کارت خودم رو بزنم این بلیط‌ها رو بخرم بتونه وارد مترو شه؟ اصلا راه نداره، با هر سوی کارتی فقط یه بار میشه بلیط این مسیر رو خرید.
گفتیم خب ما چیکار کنیم الان؟ آخر بعد کلی فکر کردن و اینکه هی اومد اول پرسجو کرد که شما که چجوری اومدین اینجا، از توکیو چجوری اومدین، رابطه داره، گفت اون دوست دخترته یا زنته. اصلا ما مونده بودیم این سوالا رو چرا داره میپرسه. در نهایت اومد اینو به ما داد، گفتش خب حالا که هیچ راهی نداره این بلیطو بخرین واقعا راه نداشت. یعنی شوخی نمی‌کنم. حالا ممکنه یه نفر که ژاپن زندگی میکنه از این حرف من ناراحت بشه، ولی ببخشید واقعا میدونم که خیلی ژاپن کشور خفنیه، ولی اینشو واقعا نمیشه توجیه کرد. خود پلیس نتونست کمکمون کنه که ما بلیط بخریم برای نیکا. آخرش اومد اینو به ما داد، این جواز ورود به قطار بود، گفتش اینو بگیرین، رسیدین توکیو استیشن اینو تحویل بدین به مسئولین اونجا که راهنماییتون کنن به بلیط فروشی، اونجا میتونین این کارت گوشیتون رو نشون بدین و پول بلیط رو اونجا پرداخت کنین. یعنی تازه الان ما این همه دردسر کشیدیم که 1000 تا بلیط بخریم و بیایم فقط سوار این قطار لعنتی شیم برگردیم توکیو، اونجا که برسیم تازه یه داستان دیگه داریم که اینو ببریم بدیم تحویل بدیم به مسئولا، چون ما که نمیتونیم خارج بشیم. وقتی میخوایم خارج شیم از ایستگاه باید این کارتامون رو وارد کنیم. نیکا که بره خارج چه گیر میکنه، مسئول میاد میگه که چرا شما کارت بلیط نداری، میگیم اینها این مأموره مهر زده که ما بتونیم بیایم و حالا شما اینجا ما رو ببرین ازمون پولشو تحویل بگیریم. باور نکردنیه. بعد چه منطقی پشتشه؟ چرا نباید مثلا تو یه کردیت کارت بزنی بری؟ جالبه که ما اولش فکر کردیم این برای اینه که بتونن رفت و آمده رو کنترل کنن، اینو مثلا به اسم خودت صادر میکنن که تو به محض اینکه وارد مترو میشی اینو بزنی بدونن تو الان تو ایستگاهی و حالا بعدش بری مثلا هر بلیتی که میخوای بخری. ولی حتی این قضیه هم نیست، چون که ما وقتی اینو خریدیم فهمیدیم که اصلا لازم نبود اسم و اینا وارد کنی، همینجوری فقط 500 تا پولشو دادیم بهمون تحویلش داد. یعنی این الان هیچ وصل نیست به اسم و فامیل من که بگی برای ردیابی و اینجور چیزاست. هیچ منطقی پشتش نیست. یعنی هیچ جوری نمیشه این سیستم عجیب و غریب و توجیه کرد و واقعا با قاطعیت میگم بین تمام 70 تا کشوری که من رفتم این احمقانه ترین سیستم مترویی بوده که باش مواجه شدم. برگشتیم نزدیک هتلمون تو توکیو، اومدیم یه 7-11 که یکم خرید کنیم و به شما نشون بدیم. خیلی 7-11 های ژاپن فرق داره با اونایی که تو آمریکا هست. ببین چه چیزای باحالی داره. من که ماچا کیک برداشتم و اینم نگاه کن، قرصیه که تمام اون مواد غذایی که در روز لازم داری رو بهت میده. یه چیز عجیبه، همش ژاپنی خیلی نمیفهمم چی نوشته، ولی گفتم امتحان کنیم ببینیم چه جوریه. اینم از این گوشتای خوش شده است، ولی سالمونشه. سالمون این مدلی ندیده بودم هیچ جا. کلا این گوشتای خوش شدهش کلی گزینه‌های مختلف داره. اسکالوپ داره، سالمون داره، اسکوید داره، هشبا داره، نمیدونم انواع و اقسام خوراکی‌های خوش شده. من نگاه میام 7-11 های آسیایی اینجوری هیجان زده میشیم. اینجا ببین چه چیزای جالب و به درد بخور دیگه ای هم داره. از این پاک‌کن‌ها داره که یه چیز لکه اگه افتاد رو لباست بتونی سریع بزنی پاکش کنی. کروات و تیشرت و تمام اینجور چیزا هم داره. تیشرت من تا حالا تو 7-11 ندیده بودم. شرت اون پیرن یکی تیشرت. عجیبه. یعنی اگه پیرن سفید آوردی کثیف شد میتونی سریع بیای تو ژاپن 7-11 بگیری و دیگه بری به کارت برسی. اینجا هم که وکس مو و اسپری‌های مختلفه. اینجا هم این قسمت هم ماسک صورته و دیگه حتی یه سری لوازم آرایشی هستش اینجا و وان دی ترافل ست برای خانوما برای پوستشون. خیلی خوبه، یعنی واقعا کاش که آمریکا هم این مدلی میشد 7-11ش. واقعا جذابه. حتی مجله‌های سکسی هم داره 7-11ش. خب یه چیز جالب دیگه هم که اینجا داره این اسموتی هست. اینا رو میگیری هر تعمی رو که بخوای. مثلا من اینو برمیدارم. حسین تو کدومو میخوای؟ اسموتی میخوای؟ آره چرا که نه. خب حالا بیا میخوام بهت یه چیزی نشون بدم. بیا چی بود؟ همینجا درستش میکنه؟ آره بیا. جدی؟ آره بیا اینجا اینا رو از یخچال برمی‌داری. اینجا قشنگ طرز تهیه‌اش رو گذاشته. خب حالا درش رو اول باز می‌کنیم، می‌ریزیم توی سطل آشغال که پایینشه. دیگه دکمه اوکی زدیم.
حالا ببینید چه اتفاقی میفته. وای چقدر باحاله. رفت داخل که اسموتی ما رو درست کنه. تازه اسموتی بزنه. اینم از اسموتی ما که آماده شد. حالا درشو باز میکنیم و میزنیم بر بدن. این بود پایان گشت و گذار ما در حومه توکیو. فردا میریم سمت کیوتو برای یه ماجرای جدید. بعد بگم که تا اینجا با اون که پامون رو گذاشتیم توی توکیو، ولی هنوز خود توکیو رو نگشتیم. اواخر سفر ژاپن دوباره برمیگردیم به این شهر و اون موقع توکیو رو هم نشونتون میدیم. پس در ادامه سفر با ما همراه باشید.